بسم الله الرحمن الرحیم. در این درس بالای متدهای پرکاربرد در پایتون در رابطه با استرینگ ها صحبت میکنیم که کدام متدها خیلی کاربرد داره، یعنی همیشه به مورد استفاده قرار میگیره. اولی است ما یک متغیر معرفی میکنم به نام A و در اینجا نوشته میکنم اما hello world است، او رو نوشته میکنم world اول مکمل با حرفی خرد hello world. این کلمه رو نوشته میکنم و در این قسمت داد کپیتالایز. کپیتالایز یعنی چی میکنه؟ این کلمه رو برای ما بزرگ میکنه، ابتدای هر حرفش بزرگ میکنه. من یک پرینت میگیرم از این شیفت F10 میگم. شما ببینید در این قسمت hello world برای ما چی کرد؟ با حرفی بزرگ ابتدای هر حرفش بزرگ نوشته کرد. این وظیفه همین است. میایم در این قسمت باز از یک کپی گرفته در این قسمت کنترل بی پیستش میکنم. فقط در خط میازی میگم hello world را برای ما چی بکنه؟ تمام حرفاش کوچک نوشته کنه، یعنی بزرگ باشه کوچک نوشته کنه. نقطه کثیف فولد این برای ما کمک میکنه کوچک نوشته کنه. فرض مثال ما میگیم در این قسمت اینی حرفش بزرگ نوشته میکنم H هست. شما ببینید حالا را من شیفت F10 میگیرم در این قسمت این ابتدای حرفش برای من چیکار؟ ابتدای حرفش کوچک، یعنی همه حرفاش کوچک، ابتدای حرفش بزرگ بود پس دوباره برای من چیکار میشه؟ اگر من اینجا دبلی را اینجا نوشته میکنم شیفت F10 را میگیرم. شما ببینید در این قسمت ابتدا کلی حرفا رو برای من کوچک کرد، یعنی حروفای بزرگ پس حروفاش را کوچک میکنم. کنترل بی پیستش میکنم. تابع بعدی که در اینجا برای من نیاز است میایم از تابع دیگه استفاده میکنم که برای ما تعداد را حساب بکنه، یعنی حرف را حساب بکنه کدام میشه. پس من در این قسمت اینا رو پاک میکنم، میگم دات کاونت و در این قسمت مقدارم به مقداری فرض مثال او رو میگذارم. اگر من در این قسمت رو چاپ بگیرم شیفت F10 میگیرم سیگرم مقدار دور رو برای ما آورده از چیز از حرف او. شما ببینید اینجا دو مثلا من اینجا بگیرم مثلا H را بگیرم شیفت F10 را میگیرم در این قسمت ببینید این مقدارش چه کرد؟ یک گذاشت. این مقدار رو برای من نشان بده که مقدار چندم هست. کنترل بی پیستش میکنم. میایم یک تابع دیگر صحبت میکنم که تابع عبارت از فایند است. میخوایم یک چیز را اینجا پیدا بکنم که کدام است. میایم در اینجا رو پاک میکنم و میایم نقطه میگم نقطه را میگذارم فایند. فایند چرا پیدا بکنه؟ من در قسمت نوشته میکنم مثلا میگم world را برای من پیدا بکن. دوباره کتشم world را برای من پیدا بکن. حالا را چاپ میگیرم سیکنیم این مقداری چند؟ 6 هست، این مقداری 6 هست برای ما را پیدا کرده. میایم تابعی استفاده میکنم از ایندکس. ایندکس یک بخش را میخوایم برای مشخص بکنم. کنترل بی را پیستش میکنم فقط اینجا میایم را پاک میکنم در اینجا نوشته میکنم نقطه ایندکس. خب ایندکس چه برای ما باید مشخص بکنه؟ ایندکس چی را میگم؟ ایندکس هیلو رو برای ما مشخص بکن که ایندکس هیلو چی هست. من که شیفت F10 را که یک قسمت گرفتم ایندکس هیلو 0 هست، یعنی کلمه هیلو در صفرم قرار داره و این یکم قرار میگیره. و گزینه بعدی مثلا ما میخوایم از نام آیا میگم این نمبر است برای ما چی میگه؟ باید جوابش چی باشه؟ فالس باشه. میگم در این قسمت is نام و ایره شیفت F10 میگیرم در این قسمت جواب چه؟ فالس است، این نمبر نیست. شیفت F10 میگیرم در این کنترل بی پیست میکنم. خب بخش بعدی که بالاش میخوایم کار بکنم میسته که در اینجا از استفاده میکنم یا از دسیمال استفاده میکنم. آیا از دسیمال هست؟ نیست. میگم از دسیمال در پایینک آیا اشاری است؟ شیفت F10 را که گرفتم در این قسمت برای میگه فالس. اینا از جمله کارهایی که هست که ما میتونیم با استرینگ انجام بدیم.